برای درمان بریم ایران یا بمونیم ترکیه انجام بدیم؟ با ما همراه باشین. دوستای گلم سلام، به یه ویدیو دیگه از ویدیو از ما خوش اومدید. با کمال خانم اومدید درباره هزینه‌های درمان تو ترکیه صحبت بکنیم که ارزشش داره اینجا انجام بدیم یا بریم ایران. ارزش داره یا نداره؟ ارزش نداره اینجا انجام بدیم. البته بستگی داره. چی؟ یک سری شرایط خاص که من اونو بهتون میگم. اول یه توضیحات کلی راجع به قیمت درمان و اینکه چه جوری بیشتره چه جوری کمتره و بیمارستانه و ال و بل و اینا بگیم تا برسیم به اینکه ارزش داره یا ارزش نداره. خوبه؟ داره. ولی اول از هر چیزی در مورد بیمه حرف بزنیم. عالی. چون اصل رکن اصلی درمان بیمه است. بیمه ها توی ترکیه دو دسته هست. یا برای اقامت هست یا واسه واقعا درمان هست. آره. که قیمت خصوصی، یعنی یا برای اقامت هست یا بیمه خصوصی. آره، خصوصی هست. یا دولتی. حالا. خصوصی دولتی، ولی خب یه عده فقط واسه اقامت میرن اقدام میکنن که هیچ پشتوانه‌ای نداره، یعنی در سطح قراردادها، یعنی فیک نیستن ها، با جاهای خیلی کمی قرارداد دارن، به خاطر این به دردتون خیلی نمیخوره. ولی یه دونه شما هستش که هم خصوصی هم دولتیه و واسه درمانه فقط، امکانات خیلی خوبی هم داره. مثلا یه سری بیمه ها هستن، بیمه های خصوصی هن که میری و اینجا یه جوریه که خود بیمارستان بیمت میکنه. خب مثلا توی استانبول میری بیمارستان آجیبادم، بیمه بیمارستان آجیبادم میشی. میری بیمارستان مموریال، بیمه بیمارستان مموریال میشی. اینا خب بیمه خصوصی دارن، هزینه های خیلی بالایی دارن، اما نمیدونم، البته بعید میدونم که بدونید، ولی بیمارستان آجیب آدم و مموریال و از این قبیل جزء بیمارستان های تاپ ترکیه هستن. بنابراین اگر که شما اونجا بیمه داشته باشین و بخواین، حالا خدایی نکرده، برای درمان یا هر کاری به اونجا مراجعه کنید، میتونید خدمات خیلی با کیفیتی دریافت بکنید. یه بیمه دیگه هم داریم که بیمه های سگکا هستش که شما این سگکا رو از چند طریق میتونید دریافت کنید. یکیش اینه که شما خودتون صاحب شرکت باشین و به عنوان یه مدیر شرکت هم اون افراد شرکتتون رو بیمه کنید، هم خودتون رو به عنوان کارفرما بیمه بکنید، یا اینکه جای کار بکنید و کارفرماتون شما رو بیمه بکنه. در واقع خیلی ممکنه به گوشتون خورده باشه که میگن اون سگکای ترکیه مثل تامین اجتماعی ایرانه. یعنی وقتی که طول زمان داشته باشه و اینها، بازنشستگی و اینها بهش تعلق میگیره. در مورد بیمه های اقامتی هم یه نکته خیلی مهم است که شایان بهتون میگه. اولین چیزی که باید بهتون بگم این که نسبت به سن و شرایط هر فردی قیمت ها فرق میکنه. مثلا بین 16 سال تا 25 سال از 783 لیر تا 1175 لیره. این یه نمونش، خیلی زیاده اینا میره بالا، قیمت ها مختلفه و میره بالا. یه رنج قیمتی داره توی این چیزهای اقامتی. و این که از این بیمه ها بخواید استفاده بکنید، باید 2 سال از یک بیمه خریده باشید، از یک شرکت استفاده کرده باشید. نمیشه امسال با این شرکت باشید، سال بعد با این شرکت باشید. در آخر سال اول هر کدومشون قیمتشون پایین تر دیگه. درست. این کار بکنن نمیتونن از خدمات درمانیش استفاده بکنن. آره. یعنی اگر شما بیمارستان برید یه چیزی، میگم هر بیمارستان هر جایی هم قبول نمیکنه، ولی اگرم که بخواد قبول بکنه، باید که اون بیمه رو حداقل 2 سال داشته باشین. پس اگر که بیمه اقامتی گرفتین، سعی کنید که هر بیمه ای هست همون رو دیگه ادامه بدین و همون رو تمدید کنید، بیمه هاتون رو عوض نکنید. حالا بریم سر بحث اصلیمون که ترکیه واقعا درمان بشیم یا بریم ایران درمان بشیم. یه نکته خیلی مهم و جالب ترکیه داره که پزشک خانواده است. پزشک خانواده میتونه خیلی به شما توی هزینه های درمان
کمک بکنه. یعنی شما میرید از اینابیز باید دریافت کنید و اینا که قطعا شایان گفتم قبل. آره توضیحاتش رو قبلا گذاشته. شما میرید یه پزشک خانواده توی سالی کجای منطقتون انتخاب میکنید و البته میتونیدم تغییر بدین اون یه نفر رو و اونجا یه پرونده‌ای برای شما میسازن. مثلا مریض باشین یه اتفاق چیزی افتاده باشه به صورت رایگان میتونید برید دکتر شما رو ویزیت میکنه، دارو مینویسه و میرید داروتون رو دریافت میکنید و احتیاج نیستش که هیچ چیزی اونجا پرداخت بکنید و کاملا رایگانه. چند تا مزیت داره. شما میتونید آزمایش خون رایگان بدید ولی ساعت داره، از سالی کجای اون منطقه و محلتون باید بپرسید. یه آزمایش خون خیلی کامل و خوب میده. البته بعضی چیزا رو فکر کنم مثل تیروئید یا یک سری از چیزهای هورمونی رو انجام نمیده. تیروئید رو مطمئن نیستم، باید بپرسم، ولی از خود اون سالی کجای محلتون بپرسین میگن که چیا رو پوشش میدن چیا رو پوشش نمیدن. بعضیشون انگلیسی بلدن، بعضیشون هم اصلا بلد نیستن توی حرف زدن، اینو حواستون باشه. ولی اگر بیمارستانای خصوصی برید همشون انگلیسی بلدن و میتونین از این مزیتش استفاده بکنید. علاوه بر این سالی کجاها یک سری آزمایش هم شما میتونید به صورت رایگان اونجا بدید. علاوه بر آزمایش خون یک سری آزمایش های دیگه هم میتونید به صورت رایگان بدید. مثلا یک سری آزمایش های خاص برای زنان هستش و اینا که شما میتونید رایگان بدید و ولی اگر همونو بخواید بیرون به صورت خصوصی بدید حداقل 600 تا 1000 لیر باید بابتش پرداخت کنید. ولی اینجوری میتونید توی هزینه‌هاتون صرفه جویی کنید و رایگان برید. یه نمونه شما بهتون بگم، مثلا از این خدماتی که دارم میگم، واسه گواهینامه من خودم شخصا رفتم سال کجای محلمون توی بلیتوزود اون موقع ماینه چشممو و خونمو، یعنی ماینه خون که نمیشه، آزمایش خونمو واسم کلا رایگان انجام بده، هیچ هزینه نگیره. یعنی خودم مثلا شوکه بودم چرا چیز کرد هیچ نگیره و خیلی هم با شخصیت اوکی. یعنی یه ذره فرقش با ایران اینه که پزشکای دولتی و خصوصی همش انگلیسی بلدن، تو ایران واقعا بلدن. اینجا یه ضعف زبانه یه ذره مشخصه، بعد ترکی بلد باشید که راحت باشید. و اینکه جابجا هم میخواید بشید محلتون جابجا میشه، خیلی راحت با یه تلفن میتونید زنگ بزنید بگید آقا من آدرسم جابجا شده، سیستم ثبته. تو اینابیز هم میشه تغییر داد. آره من تلفنی جابجا کردم. تو اینابیز محلم اومده اینجا، من قبلا اونور بودم الان اومده این و میشه تغییر بدی، تغییر داد که راحت این سمت اسکودا مثلا زد که کارم انجام بشه. اینش اوکی. در مورد خدمات در واقع دندون پزشکی و اینا، اینجا یک سری بیمارستان های دندون پزشکی هست. خب توی تهران هم هستش خیلی جاها که بیمارستان دندون پزشکی دولتی هستن. قیمتشون نسبت به جاهای دیگه خیلی منطقی تره، خیلی پایین تره، ولی خب شلوغن یه ذره، خب شرایطش متفاوته. نمیگم مثلا کثیف و بد و این، نه اصلا. زمان انتظار آره حالت دولتی داره دیگه، اون خب حالت خصوصی هر نداره. ولی خب اینجا دندون پزشکی به نظر من یکی از چیزهایی که خیلی باید، البته تو ایران هم فکر کنم همینجوری دیگه، تو دکترت آره خیلی مهمه. من خودم اوایل فکر میکردم که خب اینا مثلا موادشون بهتره و خب وقتی یه دندون رو پر میکنن بیشتر میمونه، اما خودم انجام دادم، کلیم پول دادم، پزشکم هم ایرانی بود ولی اصلا راضی نبودم، اینجا بودم، همونو رفتم ایران بشه یه دکتر دیگه با موادی که حالا همینجور تو ایران هست و خب خیلی راضی تر بودم. این تجربه خودم بود. ولی خب اینجا هستن دکترایی که خوب باشن و من یه جایی رفتم توی منطقه خیلی خوب و اینا هم رفتم، یعنی نگول ظاهر و بخاری، نگول ایرانی بودن و اینا. حتما از کسایی که رفتن تجربه خوب داشتن پیش اون دکتره بپرسید و ببینید که کارش چقدر خوبه. به نظر من اگر این بیمارستان های دندون پزشکی و توی محلتون منطقه تو اینا پیدا بکنین خیلی قیمتاشون بهتره و خب دکترای خیلی بیشتری هم دارن، خیلی میتونن کمکتون بکنن. حالا من خودم ترجیح میدم برم ایران مثلا کارو انجام بدم اگه چیز باشه.
دوستان دیگه هم که مثلا کشور دیگه دارن زندگی میکنن مطمئنا اونجا هیچ کاری انجام نمیدن، از کاشتمو گرفته دندون گرفته همه کار. یه داستانی هم خیلی ارزون تره و حرفی تره. ببین یه داستانی هم هست، اینو من قبلا قبول داشتم تا قبل از یک سری تجربه که خودم داشتم. من دندونم رو رفتم درست کردم و چون عمیق بود خب هی درد میگرفت. خب من فکر کنید ایران این کار رو انجام دادم، اومدم اینجا من تا 2 ماه 3 ماه فکم درد میکرد و من دسترسی به دکترم نداشتم که برم بهش بگم که آقا این الان مشکل داره نداره طبیعیه. خب این یه مشکل خیلی بزرگیه دیگه، ولی وقتی شما اینجا زندگی میکنید میری پیش دکتری که اینجاست، شما اگر که مثلا اون دکتر دندونتون رو جراحی میکنه یا هر چیزی، ممکنه عفونت بکنه، ممکنه هر آبسه بکنه، هر اتفاقی واسش بیفته، شما میتونید برید پیشش و بگید که آقای دکتر مثلا این اتفاقه واسه من افتاده و اون میتونه کمکتون بکنه. ولی وقتی شما مثلا ایران کارتون رو انجام میدید میایین اینجا، در واقع دیگه کسی نمیتونه کمکتون بکنه و شما مجبور میشید اون درد رو یا تحمل بکنید یا برید پیش یه دکتر دیگه که اون دکتر دیگه هم چون اصلا نمیدونه چه اتفاقی افتاده دیگه خلاصه پروسه طولانی میشه. بنابراین توی یک سری مسائلی که ممکنه ادامه دار باشه به نظر من همون جایی انجام بدید که توش ساکنین، حضور داریم و میتونید برای چکاپ به دکترتون مراجعه بکنید. موافقم. شایدم موافقم. یه سه چیزا حساسه که آدم حتما همون جایی که ساکنه انجام بده. که مثلا همین نمونه‌ای که دارم میگم، من خودم جدیداً دندون درد میکنه اتفاقا. دنبال این بودم مثلا برم انجام بدم. من که ایران کلا نمیتونم برم. ولی خب پزشکای ایرانی اینجا یه سری چیزا ازشون شنیدم. میترسم پیششون برم، ترجیح دادم پزشک ترک پیدا کنم و کلی گشتم تو منطقه خودم یه دونه پزشک خوب پیدا کنم، حالا دارم ازش نوبت میگیرم برم ببینم کارش چطوره، دربارش ویدیو میسازم میگم، اگه کارش بد باشه میگم، خوب باشه بازم میگم که خودم تجربه کرده باشم. توی زمینه زیبایی هم بگم باز پزشکای ایرانی خیلی بهترن. آره خب قیمتش بهتره. مثلا توی زمینه زیبایی اینجوریه که هرچی ایران به تومنه، به ریال، به میلیونه، اینجا به تل است. مثلا 4 میلیونه اینجا 4000 تل است، یه همچین چیزی داره. مثلا تو ایران کارای زیبایی خب خیلی قیمتش مناسبه و آدم های خیلی زیادی هستن که این کارو میکنن. اگر مسافرت میکنید به ایران و کلا میخواییم به این سر بزنید، همه کاراتون رو جمع کنید با هم انجام بدید، وگرنه حالا الان که دارم میگم مثلا شما 5 میلیون بذارید برید ایران این کار رو بکنید 5 میلیون برگردید، نمیارزه. همینجا کار رو انجام بدید، اون 5 میلیون هم تله بکنید بدین به صرف تره. و اینکه مثلا اینجا هم هستن یه سری از دکترها هستن ایرانی هن اون کار رو انجام میدن، مثلا کار زیبایی. ولی در کل ترکیه خب توریست پزشکی داره دیگه. آره. یعنی شما خیلی میبینید از انگلیس، آمریکا، روسیه، از خیلی جا آلمان میان یا مو میکارن یا دماغ عمل میکنن یا پروتز میذارن یا هزار تا کار میکنن کار درمانی. حالا یه چیز جالب بگم، مثلا سمت وادی استانبول که میری، مثلا خود اون مرکز خرید وادی استانبول دقیقا، بعد میبینید یه عالم آدم کچل که اینجا هاشون زخم میگردونن دورش پانسمانه دارن رو میچرخن اونجای دونه مرکز یه چیز کاشموه و همه اینجوریه. یا تو فرودگاه میخوام برگرم همه کچل هم فقط کله ها اونجاست که دورش بانتیجی شده. آره دقیقا، یعنی واقعا این صحنه رو ما میبینیم اینجا تو سمت فاتی خیلی اینجا هم پزشکای ایرانی مادن کاشتمو دارن انجام میدن، هم پزشکای ترک دارن انجام میدن، از کشوری دیگه هم مادن اینجا باز دارن انجام میدن و قیمتی هم دلاریه. باز با این حال واسه کشور خودشون، با کشور خودشون خیلی تفاوت قیمت داره. مثلا واسه کاشت مو 2500 یورو تا 3000 یورو مثلا حدودن میگیرن پزشکای اینجا. من با یکی از بیمارستان اینجا کار کردم، سر همین قیمتشو دارم. دماغم بین 3000 دلار 4000 دلار هستش. بعد تو این رنج قیمت کار میکنن،
طرف میبینه تو کشور خودش مثلا باید میمارده 15,000 دلار. خب دوستم باتری دوربین تمام شد، مجبور شدم دوباره قطع کنم و باتری عوض کنم و دیگه اومدیم ادامه بیدیم. من خودم واقعا ترجیح میدم توی ترکیه انجام ندم بیشتر کارامو، برم ایران انجام بدم، ولی خب چون شرطش نیست اینجا انجام بدم. خودت چی دوست داری مثلا واقعا تو ترکیه انجام بدی یا میری ایران؟ میگم بستگی داره توی بعضی از موارد. مثلا عمل بینی اینجا 3,000-4,000 دلاره، ولی خب توی ترکیه، توی ایران مثلا بین 50 میلیون تا 100 میلیونه. البته طی تحقیقاتی که 3-4 ماه پیش کردم الان نمیدونم، وقتی پیش پرسیدم تقریبا 100 میلیون. آره توی این رنج قیمته، خب تفاوتش خیلی زیاده. ولی اگر که شما کسی باشید که بعد از عمل احتیاج به مراقبت‌های ویژه داشته باشین یا حالا مسئله تنفسی چیزی براتون پیش بیاد، نمیتونید بیاین ترکیه دور برگردین اونجا، خب این اتفاقا هم براتون میفته. یه مسئله دیگه که ما خودمون باهاش برخورد کردیم و واقعا هر بار خیلی ازش ناراحت میشم اینه که ما یکی از عزیزانمون اینجا یک دفعه سکته قلبی کردن و مجبور شدن که ببرنشون اینجا بیمارستان قلب، که بیمارستان قلب هم دولتی بود و با اینکه اونها اصلا ترکی بلد نبودن، به شدت بهشون کمک کردن و خب خیلی اینا به هم ریخته بودن و خیلی ناراحت بودن و اینها، ولی دکترا با تمام قوایی که داشتن، اینو از نمیدونم چه جوری بتونم براتون بگم، نصف انگلیسی نصف ترکی هر جور میتونستن به این خانواده خیلی تسلی میدادن، کمکشون میکردن، بهشون روحیه میدادن و میتونم بگم چند ماه بود که ایشون حتی اینجا بستری بودن و واقعا خدمات بسیار خوبی گرفتن با اینکه بیمارستان دولتی بود. ولی متاسفانه من حالا یه وقتا برای اقوام و اینها پیش میاد که توی ایران با وضعیت اورژانسی مریض رو میبرن بیمارستان و بیمارستان میگه جا نداریم، قبول نمی کنه. جا نداریم، اول از هر چیز پرداختی رو انجام میدن. اینجا اونجوری نیست، اینجا واقعا اینجوری نیست. دقیقا مثل اروپاه، واقعا این چیزشون من خیلی قبول دارم. اول مثل اروپاه، اول سلامتی تو اوکی میکنم، بعد به مسئله مالی میرسیم. آره یعنی بیمارستان نفوسید، اصلا بیرون نمیتونی بیاید. یعنی اول تو رو پذیرش میکنن، سریع به اورژانس و اینا میپردازن، مثلا میبینن چیه چته، کمک کنن، بعد وارد مرحله بعد میشن. ولی توی ایران متاسفانه به خاطر نبود زیرساختا یا خیلی از مسائل دیگه، میگم شخص با وضعیت اورژانسی میره بیمارستان، بیمارستان دولتی خوب، نه حالا بگم بیمارستان دولتی، میبره بیمارستان. و مورد بوده همین چند وقت پیش هم اتفاق افتاد برای یکی از اقوام نزدیکمون که گفتن خوبی برو خونه. خب در صورتی که اون خانم سنش 80 خورده سال بود و اگر یک روز دیگه میخواست با اون وضعیت ادامه بده، براش اتفاقهای خیلی بدی میافتاد که خانواده متوجه شدن و سری بردنش بیمارستان خصوصی و اینها. و خب اگر که این کار رو نمی کردن به هر دلیلی، اون فرد از دست می رفت، فقط به خاطر اینکه اون بیمارستان جا نداشته و گفته که شما برید. به این خاطر درسته خیلی از هزینه های درمانی درسته توی ایران کم تره حالا، ولی من خودم ترجیح میدم که یک سری از کارهایی که ریسک داره، احتیاج به دلسوزی داره رو اینجا انجام بدم. ماها آدمای دلسوزی هستیم، ولی نمیدونم توی ایران بر اساس یک سری اتفاقات و شرایط یه ذره رحمامون کم شده. من خیلی دیدم این چیزا رو توی ایران و یه جاهای آدم میترسه، نگران میشه. چند تا موردم داشتیم که همینجا هم ایران آندوسکوپی کردن و این کار رو انجام دادن و بردن و به پزشک توی ایران نشون دادن. خب اینجا به خاطر اینکه تحریم نیست، تمام وسایلشون بروزه
و خود اون پزشک ایرانی گفته بودن که خیلی این آزمایش دقیقه و حالا خیلی خوب نمونه برداری شده و اینها. من حالا خیلی سررشته از این موضوعات ندارم، ولی منظور این که حتی اون آزمایش خونی هم که من اینجا رفتم رایگان سالی کجا دادم، اون شخصی که ایرانی بود و اینا مثلا گفتش که مثلا چقدر جالب که اینا رو به رایگان این فاکتورها هم مثلا برای تو اندازه گیری کردن. توی خیلی از موارد ایران قیمتش به صرفه تره، مثلا چه آخه ژل بزنی به صورتت، بوتاکس بزنی یا هر چیزی به صرفه هست، یا اگر دکتر مورد اعتماد مثلا واسه دندون پزشکی یا هر چیز دیگه ای سراغ دارید. اما من به خاطر بروز بودن وسایل اینجا در شرایطی که شرایط مالیش هم داشته باشم ترکیه رو ترجیح میدم. منطقی بود. ولی اینم بگم و خب من الان بگم بازم میگم قسمت بعدیش گفت، ولی خب من یه سری اتفاقات افتاده خب دیدم و دارم میگم. یکی از دوستان بنده خدا خانمش اونجا مریض شد و تو بیمارستان بستری بود. حالا مطمئن نیستیم این قضیه رو، ولی میگفتش که حالا شاید تاثیر داروها بود. خب با من بدرفتاری میکنن، جالب نیست. و بیمارستان با بیمارستان فرق داره، داستان داشتن سر این قضیه. حتی میگم باز حالا چیز نشد. بند خودم حالا تا جایی که شد رسیدم بهش، ولی خب نتیجه نداد دیگه و از دستش دادیم. و بیمه تا یه حدی کمکش کرد بند خدا رو، یه سری از هزینه رو داد، ولی از یه جایی بعد افتاد گردن خودش که یه ذره توی کشور غربت واقعا خیلی سخته. آره لحاظ قیمتی خدایی نکرده، خدایی نکرده شما اگر که میگم واقعا انشالله برای هیچ کس پیش نیاد، ولی شما اگر خدایی نکرده یک هو یه اتفاقی براتون بیفته، متاسفانه کمی شرط قیمتی اذیت کننده میشه دیگه. چون دقیقا. هر جایی که باشین باید هزینه قیمت دارو رو اینا رو بدید. و یه نکته دیگه الان گفتم دارو. آره اینجا دارو هست و متاسفانه یعنی واقعا خیلی ناراحت کننده است این حرف، ولی تو ایران برای یه دارو باید بری گواهی بگیری بابا به خدا بیمار من خاصه باید این دارو رو مصرف کنه، مصرف نکنه میمیره. آره مثلا شما میری 13 آبان کیلومترها صف و آخر سر هم دیگه نداریم، تمام شده نصف شب. ولی اینجا بلندش برو سر کوچه‌تون همونو داره. دقیقاً. خیلی اینش خوبه، واقعا خوبه. دقیقاً. و این خیلی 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 ناراحت کننده است. من هیسل مجموع اینجا یکی از خوبیایی که داره و شما میتونید انجامش بدید اینه که یه دو تا دکتر ایرانی با خودتون برای خودتون پیدا بکنید. نه یه دو تا دکتر ایرانی برای خودتون پیدا بکنید، مخصوصا وقتایی که سرما میخورید، چون خود اینا خیلی سخت آنتی بیوتیک بهتون میدن، کار درستی هم میکنن البته، ولی خب یه وقتا ما به اون سیستم ایرانی چون عادت داریم و خودمون رو بمباران قرصی میکنیم، دکترای ایرانی این وقتا به کمک ما میان، یه سرومی میزنن، یه چهار تا آمپول هم میزنن، یهو سر پا میشیم. خلاصه که اومدین استانبول حتما واسه خودتون یه دکتر ایرانی جور کنید. و اینم بگم که حالا در تکمیل حرفاشون اینجا دکتر درست ایرانیه، ولی اینجا ایران نیست، اون هزینه داره دلار و لیر پرداخت میکنه اینجا. فکر نکن مثل ایران باید حساب بکنه، یه ذره حساب کتابش با ایران فرق داره. اینو حواستون باشه تو بحث هزینه دکتر. آره فکر کنم مثل ایرانه. بعد میام یه چیز مهم دیگه هم بگم، خدایی بهتون بر نخورم به همه اون ایرانی، ولی از ایران قرص نیارید. کیفیت قرص های اینجا واقعا خوبه، یعنی یه بار مثلا به دکتره بگید که آقا میشه برای من مثلا 4 تا قرص سرماخوردگی بیشتر بنویسید، که اگر یه وقتی یه روزی نتونستم بیام دکتر یه 4 تا قرص داشته باشم تو خونه خودم بخورم. ولی باشم فرد قرصم. آره ولی مثلا این که خیلی از مثلا داروهایی که ما تو ایران داریم بابام همیشه میگه اینا گل توشه، یعنی گچ توشه. تو ایران خوب ارزون تره، مثلا من به BX300 خیلی استفاده میکنم. خب اینجا نیستش خیلی. اینجا مثلا نیست، من هر وقت از ایران کسی میاد میگم مثلا آره ویتامین نمیگم، ویتامین نمیگم، یه سری چیزا مثلا برای درد و اینا من گلوکون از ایران میگیرم.
خب تو آزاد قرامه اینجا برین یه ادویل بخرین دو سوت خوب میشین چه کاریه برین ژل و فن بخوری کبد و کلیت ها کار بدین پرسه اینجا شو نمیشناسم سر همین و اینجا واقعا پزشک من بیاد سرام قرار نگرفته نرفتم. آره. آها یه نکته دیگه اینجا توی داروخانه ها دکتر داروساز ایرانی زیاده، فقط کافی یک دو تا داروخانه پیدا کنید که دکتر ایرانی داشته باشه دیگه کارتون تموم راحت. آره. یه چیزی فکر کنم نمونده، سلامت نمیمونه میره تو بحث بعدی، حالا اونم ویدیوشو میگیریم واسه تجربیاتمون رو که ما با شما به اشتراک گذاشتیم. شما اگر تجربه دیگه ای دارید خوب بد هرچی توی کامنت ها بنویسید که هم ما استفاده کنیم هم بقیه دوستان استفاده کنن. سوالی اگر داشتین، نکته هرچی بود برامون بنویسین. اگر خیلی مهم بود و لازم به ویدیو داشت حتما ویدیوشو واسه تو میسازیم و منتشر. آره. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو همراه ما بودید. لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. کانال کمندم پایین گذاشتم، روش کلیک کنید، به سابسکرایب کنید و حمایت کنید. آره. اون برم بیان، اون برم بیان، من کلی آره. چیز دارم قول میدم. دارم هندلش میمونم بیان استارتشو بذارم. کیشه منم بیان. چون درگیر درس دانشگاه هم هستش دیگه تایم زیاد نداره، ولی اوکی میکنم. خیلی ممنون. میبینمتون. خدا. خدافظ.